نیروهای بهداشتی چین هشدار دادن که ویروس جدید کرونا سریعتر از قبل منتشر میشه. به گفته اونها این ویروس برخلاف ویروس‌های مشابه مثل سارس در دوران نهفتگی هم قابل انتقاله. دکتر مازیار صدری اینجا در استودیو با ما هستن، متخصص گوش و حلق و بینی و فوق تخصص. من از حضور شما اینجا تشکر کنم آقای دکتر. در ابتدا میخواستم ببینم که برای مایی که اینجا نشستیم یا فرض بفرمایید کسانی که در ایران نشستن، چقدر این موضوع جدیه؟ اخباری که به گوش میرسه بسیار نگران کننده است. حضور انورتون عرض کنم که این مسلما یک نوع جدید ویروس هست که تا به حال شناخته شده نبوده و هنوز درمانی براش وجود نداره و به ظاهر به سرعت داره پیشرفت میکنه. از اونجایی که تا به حال مقامات چینی تونستند بسیار بسیار مؤثر عمل بکنند و از ویروس رو شناسایی کردند و قولهایی دادند که از انتشار این ویروس جلوگیری میکنند و همینطور سازمان بهداشت جهانی و تمام سازمانهای مربوطه از جمله در انگلستان وزارت کشور انگلستان تمام کسانی رو که به شهر ووهان رفته بودند رو ازشون خواسته که بیان برای آزمایشات و بررسی ها و اقدامات بسیار زیادی هم در سطح جامعه اینتنسیف کر آی سی یو اروپا در حال انجام هست. با توجه به این امکانات فراوانی که بسیج شده است برای جلوگیری از ویروس میتونیم خوشبین باشیم. فعلا در انگلستان 31 مورد بوده که هیچ کدوم از اینها مثبت نبودن برای بیماری و در بیمارستانی که من هم کار میکنم هفته پیش کیس مشکوک داشتیم که ایشان هم منفی گزارش شدند. اشاره فرمودید خب افرادی تحت نظر هستند، اکثرا تا اینجا منفی بوده آزمایشاتشون، منتها در دنیای امروز خب بسیار آسونه انتشار این نوع بیماری به خاطر ارتباطاتی که هست. برای کسانی که ممکن احساس نگرانی بکنند چه توصیه‌ای دارید به این معنا که چه کاری میشه کرد برای به عنوان پیشگیری؟ بله، حضورتون اولا برای راحتی خیال بیشتر هموطنان عرض کنم که این ویروس ویروسی نیست که آدم‌های عادی رو بسیار درگیر بکنه. مرگ و میر ناشی از ویروس حدود 2% گزارش شده، یعنی 98% از مبتلایان جان سالم به در می‌برند. این برخلاف انواع قبلی بیماری مثل سارس که اشاره فرمودید که حدود 10% حتی، یا ایبولا یا ویروس‌هایی که حدود 10% مرگ و میر داشتند. مثل هر بیماری عفونی دیگه اصول بهداشت شخصی، شستن دست‌ها بسیار مهم هست. بیماری اول تصور می‌شد که فقط از جانوران به انسان سرایت می‌کنه، ولی که دیده شده انتقال انسان به انسان همونجوری که مستحضر هستید و بیشترین نحوه انتقال از طریق قطره‌های تنفسی است. این هستش که از پرهیز باید کرد از کسانی که سرفه های فراوانی دارند و علتش ناشناخته است، به خصوص اگر که به چین سفر کرده بودند، و چون بیماری از طریق جانوران وحشی انتقال پیدا میکنه بهداشت در کشتارگاه ها و جاهایی که با گوشت سرکار دارند خب مهم هست و همینطور مردم بایستی خیلی متوجه باشند چه گوشتی استفاده میکنند و اونها رو کاملا بپزند و در درجات بالا که بتونن به نوعی از این مسئله جلوگیری بکنند. سپاسگزارم از دکتر مازیار صدری، متخصص گوش و حلق و بینی و فوق تخصص آی سی یو.